بندگان عزیز، بینندگان گرامی، البته این آهنگ با فرمایش جناب جان حسینی، نجمیدین حسینی، شرابالدین حسینی، اینها از ولایت تخار ولسوالی خواجه بهوانی برام فرمایش دادن. ایران برشان میخوانیم. مایان جنگ نواز و آوازخان عبدالبصیر شوقی از ولایت کندوز ولسوالی نشترچی قریه قرلو با شما شکل میگردیم. دوستان بطور باشید. بانک برد بخانه از زمان فردای قیصر، بانک برد بخانه از زمان فردای قیصر، جنت گل جان حسینی فرمایش کردی روانه. دایم هستیم در کمی یک لحظه سویم ببین، دایم هستیم در کمی یک لحظه سویم ببین، سرشار سر بیلن بینامه میگمت آنش میبینه. چاپانداز در بسکشی اسوارم میکن ازین، چاپانداز در بسکشی وی اسوارم میکن ازین، کاشکی وطن میبودیم امرای شراب بدیم. گل جانی جوان برام هستی قدردان، یک سلام جداگانه با جمله وطنداران، دایم سرشار باشیم ملت افغانستان. برد بخانه همین شب از دل و جانه، شراب بدین نجمیدین جنت گل سے بیادران، شراب بدین نجمیدین جنت گل سے بیادران، عبدالبصیر شوقی میخوانه با نامتانه.
جشنهای لالا گذر جمع جوش بود یک زمان جشنهای لالا گذر جمع جوش بود یک زمان سه شبی روز بزکشی میداد خود ملک خانه با میدان بزکشی ساز میزد مرا گفتی بخوانی نجم دینی اینا بسیر میخوانم تا به گل سبایی جنت گل داد فرمایش بسازای خطا